اگه قسم بخورم حرفمو باور میکنی؟ به جونت قسم حرف بابا رو فراموش کرده بودم. تصمیممو گرفته بودم که دیگه پول بگیرم. حتی قرار گذاشته بودیم تو اولین معامله بهم 200,000 تا بدن. حالا اون سورپرایزی که حرفشو زدم حداقل بپرس چی بود؟ میخواستم برات گردنبندو بخرم، همون که میخوای، حتی شاید از اون بهتر. من موتور رو میفروشم. پس چطوری بری سر کار؟ اون مشکل منه. فقط بیا بریم. ولش کن. اگه پرسید میگم ما دستمون خالیه. کی میپرسه؟ انوشه رو میگم. کلی تعریف تو رو پیشش کردم. فکر میکنه تو برام همه چی رو تأمین میکنی. باشه، حالا قصه نخور. وایسا. اینقدر بهم امید نده. حرف فروش موتورت هم نزن. موتورت که بیشتر از 30,000 تا نیست. بعد یادته که گردنبند چقدر بود. برو یه چیزی از بیرون بگیر، من هیچی نپختم.